بعد از اون بازه بچه ها را آماردم به سوما را خوبی حالا خوبه خوبی چه خبر چه عادی ها کنی ای خواهده که این ساخت خوبی حالا خوبه بازه بچه ها را ازیدم بگیر از این کمک چی؟ الان رفتم بالا من سندویچ هم اولی فکر کنم سریع بسته رو زمینی رو زمین طلایی برد نه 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 مرسی حواست باشه Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secret start in your heart. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Lost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things. دریا ستاره بیا یه عکس گروهی بگیر بچه ها سر حالن خیلی کسکره بیا یه عکس بگیریم با هم یک دو میشه بریم Merry Christmas, guys.
کنی. آتا نازی اثر شدید شخص میبره ها؟ از تو شومی نمیای؟ میشه کاری بکنی برام بگو داخلش واقعا پارافین اکتش معلق میکنن اون تریاک اومد. میشینه که مغازه‌هاش دارن ببینیم چی هست. نه شمپوش یادش چه شامپو نه میشه؟ شکلات فروش آره کافه؟ خیلی چوستیه ترمه
ماندا که نه گوشیه رو آره میدونم آره نه. علی علی